به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو ستاره درخشان، درود بر تو که در مسیر عشق و نوری، درود بر تو که لایق عالی ترین و بهترین ها هستی و نوری در زندگی دیگران هستی. رویا تارخ هستم و مبحث امروزمون، توی مسیر شعله های دوقلو هستی اما موقعیت و شرایط رابطه برای تو پیش اومده. چه کار باید انجام بدی؟ چه تصمیمی باید بگیری؟ با دقت به تمام صحبت‌های من گوش کنید تا یک وقت سوء تفاهمی هم برای کسی پیش نیاد و بتونید درست توی این مسیر برای زندگی خودتون و رابطه خودتون تصمیم بگیرید. تا انتهای ویدیو با من باشید. خب، مسیر عشق، مسیر شعله های دوقلو مبارکت باشه. خیلی از عزیزانی که توی مسیر شعله های دوقلو هستن، ممکنه طرف مقابلشون حتی توی رابطه باشه، شعلهشون توی رابطه باشه و یا اینکه خودشون توی رابطه باشن، اصلا حتی ازدواج کرده باشن. در رابطه با این مسئله من یک ویدیو ضبط کردم، این ویدیو رو تگش میکنم، حتما این ویدیو رو ببینید. عزیزای دلی که یک سری سوالات در رابطه با مسیر شعله های دوقلو براشون پیش میاد و یا حتی من دیدم کامنت هایی که میگن اصلا شعله دوقلو چی هست، من پلیلیست رو تگ میکنم بالای صفحه، وارد پلیلیست شید تا با مباحث شعله دوقلو آشنا بشید، ویدیوها رو ببینید. و اما توی مسیر شعله دوقلو هستی و میدونی که شخصی شعله دوقلوی شما هست، اما شرایط رابطه برات پیش اومده، باید چه تصمیمی بگیری؟ اولین چیزی رو که من باید بگم عزیزای دلم، همیشه گفتم باز هم میگم، آیا 100% مطمئنی توی مسیر شعله دوقلو هستی؟ این خیلی مهمه. خیلی از شما عزیزان ممکنه در مسیر همدم‌های روحی باشید. میدونید مسیر همدم‌های روحی مسیر جذابتریه ها. حتی شاید به نوعی احساس کنید به خاطر اون نوع عشقی که بین شما هست، این مسیر شعله دوقلو هست، اما اون شخص شعله دوقلوی شما نباشه، همدم روحی شما باشه. تشخیص شعله دوقلو در عین حال که داریم دربارش حرف میزنیم اما خیلی سخته. همیشه گفتم و بازم میگم، انقدر نشونه های مختلف هست که شما باید از کائنات و جهان هستی به شکل های مختلف این نشونه ها رو دریافت کنید. حتی زمانی که با مباحث شعله های دوقلو هم آشنا نشدی، خیلی نشونه ها دیدی و تو نمیدونستی که این شخص شعله دوقلوی شماست، با اون مبحث آشنا نبودی. اما وقتی که با این مبحث آشنا شدی، بعد که میای پازل رو میچینی، میفهمی که اون شخص 100% شعله شماست. اما بازم میگم، ما داریم کسایی که همدم‌های روحی هستن، از هم جدا شدن، یک رابطه فوق‌العاده عالی عاشقانه داشتن و بعد از جدایی ممکنه طرف احساس کنه که اون شعله‌شه. چرا خیلی دارم روی این مسئله تاکید میکنم؟ چون که شما این زندگی رو یک بار تجربه میکنی و نباید حق زندگی رو از خودت بگیری. یک مسئله بعدی، عزیزای دلم، حالا مطمئنید شخص شعله دوقلوی شماست؟ خب چه کار باید انجام بدید؟ ببینید، ما اولین چیزی که میگیم در مسیر شعله های دوقلو به آگاهی، خودشناسی و بیداری میرسی. این تا اینجاست. یکی از چیزهایی که ما میگیم، تو باید عاشق خودت بشی. اصلاً شعله تو رو ترک میکنه که عاشق خودت بشی. حالا کسی که عاشق خودش هست، به خودش بها میده، به خودش میرسه، برای روح خودش ارزش قائله، برای جسم خودش ارزش قائله. اینجا 2 موضوع پیش میاد. موضوع اول، میای به خودت میگی چون من عاشق خودم هستم، خودم رو دوست دارم، به هر حال وقتی که میگم عشق بی قید و شرط که هم باید نسبت به خودم داشته باشم، هم به نسبت به طرف مقابلم، خب حق این رو دارم که بخوام زندگی کنم آزادانه. شعله‌مو میشناسم،
میدونم کیه، اما خب الان شرایط و موقعیت وصال من با شعله‌ام ایجاد نشده و میخوام زندگی کنم. تصمیم میگیری وارد یه رابطه بشی. این انتخاب با خودته. اما مورد دوم، اون بحث عاشق خود بودن در حالی که عاشق جسم و روحتی، برای جسم و روح خودت ارزش قائل میشی. من میخوام وارد رابطه شم، اما نه هر رابطه ای. رابطه ای رو باید انتخاب کنی که اون آدم واقعا مطابق معیارهای تو باشه، یعنی ارزش ورود به رابطه با تو رو داشته باشه. هر رابطه ای رو قبول نمی کنی. چرا؟ به خصوص ما اکثر شعله هایی که داریم الان در مسیر شعله های دوقلو هستن، کسایی هستن که مؤنث الهی هستن و تعقیب کننده هستن. مؤنث هامون تعقیب کننده هستن و از نظر جنسیت مهربانوهای عزیز هستن. حالا توی این موقعیت یک چیزی که خیلی مهمه، تو به عنوان یک مهربانو رحمت خیلی برات مهمه، پاکی رحمت برات مهمه. پس هر رابطه ای رو نمیپذیری، وارد هر رابطه ای نمیشی. چرا؟ چون میدونی هر کسی که با تو وارد رابطه بشه، انرژی اون شخص وارد بدن تو میشه و تو، روح تو، جسم تو درگیر اون انرژی میشه. اون انرژی رو داری دریافت میکنی. حتما من سعی میکنم در اسرع وقت یک ویدیو در رابطه با رحم زن، در رابطه با مباحث پریود خانم ها، در رابطه با پاکسازی رحم زن، همه اینا رو سعی میکنم آماده بکنم و باهاتون به اشتراک میذارم. اما الان اینو میگم، روح تو ارزشمنده، جسم تو ارزشمنده، پس هر رابطه ای رو قبول نمیکنی. خب این تا اینجاش. هنوز نگفتم که رابطه رو قبول کنی یا نه. حالا میایم باز برمیگردیم یه جنبندی کلی میکنیم، برمیگردیم رو همون نقطه‌ای که گفتم تو عاشق خودتی، توی این مسیر یاد گرفتی که عاشق خودت باشی. پس اینجا الان تو تشخیص میدی که آیا میخوای وارد رابطه شی. زمانی که احساس میکنی روح تو داره میگه نه باید وارد یک رابطه شی، باید اعتماد کنی. من نمیتونم برای تو نسخه بپیچم. برای هیچ کس نمیشه یک نسخه پیچید. اینو همیشه به خاطر داشته باشید. مسیر شعله های دوقلو با هم متفاوته. از 10 تا شعله دوقلو شاید یک نفرش مسیرش این باشه که باید وارد یک رابطه شه و یک سری درس ها از اون رابطه بگیره و بعد خارج شه از اون رابطه. یک موضوعی رو که خیلی خیلی مهمه بهش تاکید کنم، من چند وقت پیش یک پیامی از یک دوست عزیز دریافت کردم که گفته بود من شعله دوقلومو پیدا کردم و 100% مطمئنم که اون شخص شعله دوقلوی منه، اما همدم روحیمو هم دارم و تصمیم گرفتم که با همدم روحیم ازدواج کنم. بعد بر من خیلی عجیب بود و میگفتش که میدونم که به وصال شعله دوقلومم میرسم. خب ما اطمینان داریم به وصال شعله دوقلومون میرسیم، اما میگی همدم روحی. من یه سوال دارم. یه رابطه رو انتخاب میکنی اما نمیخوای با اون شخص ازدواج کنی. یک رابطه هست و حالا به خاطر یک سری نیازهات میخوای وارد اون رابطه شی. یک جا میگی من میخوام ازدواج کنم، اصلا حقم زندگی کنم، باید من زندگی کنم. به طرف مقابلت آیا حاضری بگی که من شعله دوقلومو هم میشناسم، میدونم شعله دوقلوم بر میگرده و یا خیلی چیزهای دیگه؟ آیا حاضری این حرف رو بزنی؟ و بعد از طرفی شخص میاد میگه من همدم روحیمو میدونم، میشناسم، شعله‌مو میشناسم، میخوام با همدمم ازدواج کنم که از فکر شعله‌م بیام بیرون، اصلا ذهنم بره سمت همدمم. خب چرا؟ تو میخوای یک نفر دیگر رو وارد رابطه با خودت بکنی، باهاش ازدواج کنی، اون شخص هزینه کنه، اعتبارش رو، اعتمادش رو، همه چیش رو بذاره
بعد همه چیزش رو ازش بگیری. بعد از اینکه یک دفعه دیگه دیدی میخواد شعلت برگرده. توی صحبتش اینو گفته بود شعلم گفته میخوام نباشم فعلا، یه مدت به من زمان بده که من روی خودم کار کنم و برگردم. اینو راستی این بود که من خیلی برام مهم بود، این مسئله همدمه. خب وقتی که شعلت خودش میدونه تو مسیره و این حرف رو بهت زده، چرا؟ خب ما چرا کارمای یک انسان دیگر رو میخوای وارد رابطت کنی؟ این اصلا خود بعد 3 نه، میای یه سطحتون پایین تر. یعنی اینکه تو حاضری به خاطر دل خودت، به خاطر اینکه حالا ذهنت سرگرم شه، درگیر شه، اصلا دلت میخواد یه رابطه دیگر تجربه کنی و میدونی یکی دیگه هم تازه تو مثلا اون شخص رو هم میخوای و اونم گفته اجازه به من بده من برمیگردم. بعد چرا میخوای پس این کارو بکنی؟ بحث ازدواج چیه؟ نهایتا باهاش بمون و اصلا کارما داره. و زمانی که من پیامیشون رو خوندم یه حس خیلی بد بهم دست داد، نه که بخوام شخص رو قضاوت کنم، یعنی توی فکر اون طرف سوم رفتم، همون همدم روحی مذکر. گفتم خب این خیلی آسیب میبینه، بعد به چه قیمتی؟ و میخواستم بهش بگم که دعا کن و از خدا و از کائنات مسیر بخوا. و بعد گفتم که اگر واقعا اون شخص شعله‌اش باشه، اصلا خدا این همدم رو باید از مسیرش بکنه بیرون، وقتی که اون شعله خودش میدونه این جزئی این مسیره. و خیلی جالب بود که برام نوشته بودن همدمم از مسیرم خارج شد، اصلا جدا شدیم و الان خیلی دارم آزار میبینم که از همدمم هم جدا شدم. که اینجا من توی این صحبتشون متوجه شدم که حتی اون شخصم فکر نکنم شعله‌شون باشه. چون من زمانی که شعلم رو بشناسم، مطمئن باشم شعلم هست و وقتی که شعلم هم بهم بگه من باید روی خودم کار کنم و میخوام برگردم، دیگه نمیتونم وارد رابطه با کسی دیگه شم. نه اون بحث خودشناسیم، اون بحث آگاهیم، اون بحث این که میگم منیت و خیلی چیزایی میذاریم کنار. ما وقتی که تمام اینا رو یاد میگیریم دیگه حاضر نمیشیم کارمای یک رابطه دیگر رو به دوش بکشیم. اینا رو من توضیح دادم به این دلیل که خیلی توی انتخاب هاتون باید دقت کنید. کارمای رابطه ای رو به دوش نکشید. اگر موقعیت رابطه برات پیش اومد، تو مسیر شعله های دوقلوت هستی، شعلت رو میدونی، شعلت اون نمیدونه، اصلا آگاه نیست، بیدار نیست، اما تو مطمئنی شعلته و حالا توی این مسیری که داری میری شرایط و موقعیت برات پیش اومده، بیا یه کاری کن، واقعا قلباً دعا کن، از خدا، از کائنات و جهان هستی کمک بخوا و مسیر بخوا. اگر این آدم باید وارد رابطه با من بشه، خدای اجازه بده وارد رابطه با من بشه. اگر نباید وارد شه تو حذفش میکنی، اما اگر باید وارد شه و جزئی از مسیر من هست، این اجازه رو میدی. زمانی که به تسلیم میرسی، زمانی که میپذیری، با بند وجودت اعتماد میکنی به خدا، به کائنات و جهان هستی. اگر باید کسی حذف شه، 100% حذف میشه از مسیر شما. اما اگر باید وارد رابطه با شما بشه، وقتی که واقعا به معنای واقعی تسلیم شدی و همه چیز رو پذیرفتی، به خود سپردی به خدا، مطمئن باش اگر باید وارد رابطه با تو بشه، اما برای زمان کوتاهی وارد میشه. اما تا همون موقع هم باید به طرف مقابلت بگی که هدفت ازدواج نیست، هدفت این نیست، میخوای بشناسید، میخواید با هم در ارتباط باشید. اصلا شاید وارد رابطه با اون شخص شدی و انقدر خوشحال و خوشبخت بودی که یه دفعه به یه نقطه رسیدی، یا اصلا اون شعلت نبوده و تو اشتباها فکر میکردی شعلت بوده، و یا اینکه همدم روحیت رو انتخاب کنی که توی رابطه با تو باشه. ببینید این مسیر یک مسیر خیلی، این که میگیم شگفت انگیز، چون واقعا خاصه. واقعا نمیشه درست برای مسائل اینجوری نظر داد برای هر شخصی. مثلا اشخاص مختلف، من عزیزای دلی که بهم پیام میدن و یک سری سوالات میکنن، حالا من ویدیو ضبط کردم گذاشتم، همه اینا رو دارم در موردش صحبت میکنم، اما باز پیام میدن و یک سری سوالات میکنن.
ببینید من اصلا نمیتونم برای این مسائل یک سری چیزها فقط خودتون تشخیص میدید. فقط خودتون به نتیجه میرسید. اونایی که توی این مسیر رشد کردن وارد بعد پنجم شدن کاملا میفهمن من الان دارم چی میگم و میدونن که الان هدفم چیه. ما تو مسیر خودشناسی آگاهی داریم قدم برمیداریم و وقتی که تسلیم میشی اگر باید کسی از مسیر تو حذف شه بیادم حذفش میکنه کائنات، اجازه نمیده بهت نزدیک شه. بذارید یه مثال از خودم بزنم. من توی این مسیر نزدیک به 3 سال هست که هستم و یعنی در مسیر جدایی از شعله دوقلو و وقتی که این مسیر رو آشنا شدم با این مسیر خب خیلی اصلا گاهی وقتا سرم رو میبردم بالا میگفتم خدایی داری امتحانم میکنی، داری چه کار میکنی؟ انقدر موقعیت و شرایط روابط به شکلهای مختلف برای من پیش میومد. موقعیت و شرایط هایی که اگر با مسیر شعله های دوقلو آشنا نبودم و اون عشق شعله دوقلو توی وجود من نبود 100% میگفتم، مثلا به عنوان مثال، حالا از بحث چیز دارم میگم و دنیای سه‌بعدی دارم میگم، میگفتم شعله من اینجاست اون اینجاست. مقایسه های مختلف رو اگر میخواستم انجام بدم مثلا از نظر مالی، از نظر این که مثلا بتونم با اون شخص خوشبخت شم، از نظر موقعیت زندگی و خیلی چیزهای دیگه، اگر میخواستم بیام به این مسائل دقت کنم. اما با همه اینا خب اوایلش که اصلا نمیتونی، به هر شکلی باشه نمیتونی و زمانی که تو توی این مسیر هستی میای همه چیز رو میسپاری به کائنات و به جهان هستی. من یکی دوباره مکس کردم صدای پمپ آب نیفته ولی به هر حال میفته. تسلیم میشی. تجربه‌مو میخواستم بگم. تقریبا چند ماه پیش برای من شرایط پیش اومد، حالا توی چند موقعیت گفتم خدایا من توی این مسیرم اما نمیدونم باید چه کار کنم و میام همه چیز رو به تو میسپارم. اگر این آدم باید از مسیر من حذف شه، ایشون مثلا حالا صحبت کرده و یا هر چیزی میخوان صحبت کنه، حالا مثلا با خانوادهشون یا حالا هر چیزی دیگه میخوان صحبت کنه، اگر ایشون اصلا نباید به من نزدیک شه و باید حذف شه از مسیر من، تو حذفش میکنی. نمیدونم چجوری اما حذفش میکنی، چون بهت اعتماد دارم. خدایا 100% بهت اعتماد دارم و باورتون نمیشه. مثل این که مثلا میسپاری صبح همون روز دعا میکنی و 1 ساعت 2 ساعت قبل از این که حالا مثلا بخوای صحبتی داشته باشی با اون شخص، خود به خود خدا صد رو ایجاد میکنه که اصلا باورت نمیشه، مسیر رو برمیگردونه. اینو براتون مثال زدم. به چه دلیل؟ به این دلیل که توی مسیر که هستی، زمانی که میسپاری، خدا دیگه برات خیلی کارا رو انجام میده. تو نمیخواد دیگه دخالت کنی. چرا؟ چون تو اعتماد کردی به معنای واقعی. ببینید اعتماد ظاهری نباشه. من اعتماد کردم اما ته دلت یه ترس و یه دلهره و یه شکی هست. نکنه من دارم اشتباه میکنم، نکنه باید خودم تصمیم بگیرم، نکنه خودم باید فلان کار رو انجام بدم. همین شک و تردیده باعث میشه که تو اصلا از مسیر خیلی دور شی. و به همین دلیلی که من بهتون میگم عزیزای دلم، در نهایت خودت میتونی تصمیم بگیری، اما اگر نباید این اتفاق بیفته نمیفته. من رویا برام پیش نیومد. یعنی اصلا خدا این کار رو داره به شکل‌های مختلف میکنه. و خیلی های شما 50% از عزیزان، اصلا خیلی حتی به من پیام دادن، شخص فکر میکرد شعله‌ش اون شخص اما اشتباه میکرد، همدم روحیش بود ولی دلش میخواست برگرده. گفتم خب مباحث قانون جذب و اینجور چیزا رو حتما ببین، از طریق جذب 100% میتونی برش گردونی. خود من رویا میتونم اصلا برگردونم، 100% از طریق قانون جذب میتونم برگردونم، اما چون که میدونم الان توی این مسیرم دیگه این کارو نمیکنم. چون جذب یه جایی برمیگرده به همون ارتعاش‌ها و فرکانس‌های ذهنی من که بخوام جذبش کنم، اما میام یک چیز رو بهش اضافه میکنم با توسل و توکل به خدا. من موقعی که مدیتیشن یه وقتایی انجام میدم،
قبلش یه چیز میگم، اونایی که تو مسیر شعله هستن اینو دقت داشته باشن. مدیتیشن جذب عشق اگه یه وقت انجام دادید، با توسل و توکل به خدا و با اعتماد به زمانبندی الهی، من عشق میفرستم برای شعلم، اما میخوام در زمان الهی خودش این اتفاق بیفته. این قشنگه. این مدیتیشن رو انجام بده، این کار رو انجام بده. و عزیزای دلم، توی مسیر باشید. ممکنه بله، یکی اصلا ممکنه باید وارد رابطه شه، چون همون بحث عشق به خوده است. اصلا تو عاشق خودتی، یک سری نیازهایی داری که احساس میکنی باید رفع بشه و اصلا حس میکنی، احساس درونت بهت میگه باید وارد رابطه شی. ببین، دو تا 4 تا تو بکن، درست فکر بکن. این آدم اگر واقعا خوبه، اگر واقعا میتونه نیازهای تو رو رفع کنه، وارد رابطه شو. اما بهتون گفتم شرایط و موقعیت رابطه هم بهتون گفتم. کارمای رابطه رو به دوش نکشید. کارمای جریحه دار شدن احساس کسی رو به دوش نکشید. همه اینا رو مد نظرتون داشته باشید. و آیا این شهامت رو داری اگر وارد رابطه میخوای بشی، به اون شخص اعلام کنی که من شعله دوقلوم رو میشناسم، الان توی مسیر هستم، اگر بخوام وارد رابطه شم نمیخوام ازدواج کنم، اصلا نمیخوایم در رابطه با شعلت بگی فلانی من قصد ازدواج ندارم، چون میدونی این آدم از مسیرت خارج میشه. و تا جایی که من شنیدم خیلی از شعله ها نتونستن وارد رابطه شن، اصلا انگار جلوشون گرفته میشه. خیلی ها ممکنه فکر کنن که به خاطر وای منو بستن، وای منو فلان کردن، من دعا دارم و اصلا به خاطر اینه که نمیتونم وارد رابطه شم. ولی من میگم اون همون انرژی شعله توه. شعلت نمیذاره یا جلوی این اتفاق رو میگیره. اونایی که ارتباطای خیلی قوی با شعلهشون دارن، به نقطه عشق بی قید و شرط رسیدن با شعلهشون، شعله نمیذاره. ولی ممکنه برای یکی هم پیش بیاد باید وارد رابطه شه که اصلا همین رابطه یک سیلی تو گوشی شعلهش بشه. ما خبر نداریم. و به همین دلیل، چون نمیخوام کارمای رابطه هیچ کدومتون رو دوش من باشه، برای هر چیزی که میخواین تصمیم بگیرید من تأثیر منفی نداشته باشم، در نهایت میگم تصمیم با خودتون. فقط خواستم یک سری چیزها رو براتون باز کنم. دوست عزیزم، اگر سوالی دارید حتما برام بنویسید، نظر پیشنهادی دارید حتما برام بنویسید. عزیزای دلم، ممکنه دایرکت این استا رو نتونم پاسخ بدم چون خیلی پیام دریافت میکنم. سعی میکنم ویدیو آماده کنم و در رابطه با همون سوالاتون یک ویدیو آماده کنم باهاتون به اشتراک بذارم. و در نهایت بهت میگم که با عشق در این مسیر بمون. این مسیر نور هست و عشق و خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.